سلام میکنم به همه شما عزیزانی که برنامه‌های ولتاژ تو هفته‌های اخیر دنبال کردین. این برنامه ولتاژ کاملا استثنایی است. خواهش میکنم برای دوستانتون بفرستین. میدونین که ما ماهواره نداریم، یعنی اون کسانی که این به دستشون برسه تا حدی که میتونن محتواش رو انتقال بدن. البته در این برنامه یک مهمان ویژه داریم، شاهزاده رضا پهلوی یا شهریار ایران. بعد از اینکه پیام داد در یک پیام 3 دقیقه‌ای در توییتر و از هموطنان خواست که خیزش کنن و تا امروز کسی خیزش نکرده برای ایشون و به قدرت رسیدنش، ما این مصاحبه رو ترتیب دادیم تا اینکه بفهمیم بالاخره شاهزاده رضا پهلوی برای رسیدن به قدرت چه برنامه‌ای دارن. و سعی کردم سوالاتی رو بکنم که تو ذهن همه ما هست. البته رو جوابشم به خودم اجازه دادم که چند کامنت بگذارم. با هم نگاه میکنیم. اولین سوالم از شاهزاده این بود که پرسیدم شاهزاده، با توجه به اتفاقات اخیر، البته از واژه اتفاقات اخیر استفاده کردم چون من و تو صحبتی از جنگ و حمله نظامی اسرائیل به شهرهای ایران، آواره شدن بسیاری از مردم و سوء استفاده جمهوری اسلامی از این وضعیت برای اینکه با ارق ملی خودش رو تثبیت بکنه و در تمام این معادلات خودش رو بیگناه جلوه بده نمیکنه، بلکه میگه اتفاقات اخیر. برای همین من پرسیدم شاهزاده، بعد از این اتفاقات اخیر بالاخره شما مهمترین عامل براتون در داخل کشور کیه و پیاماتون رو که معمولا میدین چون رو به نیروی انتظامی هست، سوال ما اینه که آیا نیروی نظامی برای شما مهمه یا مردم؟ این جواب شاهزاده است. اینجاست که پرسنل نظامی نقش بسیار کلیدی دارن که بیان و از مردمشون حمایت بکنن، بیان و نه تنها در این زمان کمک بکنن به سقوط کامل و از بین رفتن نظام، بلکه در فردای فروپاشی نقش بسیار مهمی خواهند داشت در حفظ امنیت و آرامش در کشورمون تا ما بتوانیم اون وقت این انتقال دموکراتیک رو در یک روند با ثبات و با امنیت بتونیم انجام بدیم. همه حرف سر اینه که نیروی انتظامی، بخشی از ارتش و بخشی از سپاه، طبق قولی که به شما داده بودیم در حال مذاکره با شاهزاده رضا پهلوی هستن تا ایشون رو به قدرت بنشونن. حرف از این صریح‌تر نمیشه. صداقتی بی‌نظیر. امروز بر دوش اونهاست. یک فرصت طلایی است که ما امروز داریم. یک فرصت طلایی است. زیر زمین قایم شده و عوامل خودشون رو دارن از مملکت خانواده‌های و بستگان خودشون رو خارج میکنن. وقتی گفت عوامل خودشون و بستگانشون رو از کشور خارج میکنن، یاد خروج محمد رضا پهلوی و شهبانو فرح در سال 57 افتادم، با البته بسیاری از بستگان و خانواده هاشون و البته به گفته خود فرح پهلوی 72 جعبه از اموال سلطنتی میمونن و مردم و الان که واسه مردم ملحق بشن تا مردم خیالشون راحت‌تر باشه که این بار مواجه با سرکوب نخواهند بود، بلکه این عوامل باهاشون خواهند بود و در کنار آنها خواهند بود. این یک وظیفه بسیار خطیری است که اکنون بر دوش پرسنل به خصوص نظامی و انتظامی کشور است. بله. میپرسم خب اگر این فرماندهان و غیره قراره به مردم بپیوندن، چجوری بپیوندن؟ قراره اسلحه هاشون رو تحویل مردم بدن؟ قراره پادگان ها رو تخلیه بکنن؟ قراره بیان و بیانیه بدن و از شما حمایت بکنن با اسم و نام؟ البته همونطور که سپهبد قرنه در سال 57 کرد و از خمینی دفاع کرد. سپهبد ارتش شاهنشاهی بود. جواب سوال رو میشنویم. از خود نظام میترسن. دلیل بیشتر برای اینکه چنین نظامی که حتی در پرسنل نظامیش ایجاد ترس و رعب میکنه، اصلا ایشون نفهمید سوال من چیه. یعنی اصلا طرف هیچ برنامه‌ای نداره، هیچ نگاهی نداره. سوال من اینه که این پرسنل چجوری اعلام بکنه با شما بپیونده؟ وقتی به شما میپیونده در واقع چه عملی انجام میده ما بفهمیم دیگه این از اونها نیست؟ جوابو ببینین واقعا. بعد میفهمیم که واقعا نمیفهمه که در مورد چی داره حرف میزنه. معلوم نیست چجوری اینو
بادش کردن که به عنوان رهبر دوران گذار ازش سوء استفاده بکنن. ببینید باز دوباره معادله خیلی ساده است. مردم ایران ساده است ولی تو مشتاق نمیفهمی. این هستن که نیروهایی که با رژیم هستن جداشن از رژیم و بهشون ملحق بشن. خب پایان تمام حکومت‌های سرکوبگر و توتالیتر این بود که ارتش نهایتاً کنار مردم وایستاد. در عین سال دیدیم، 57 در کشورهای در بروکش هم ایران دیدیم و دیدیم. خیلی نمودارهای ایران رو دیگرش. و نمیگه. در این مورد هم این مسئله باز در ایران به وجود بیاد تا مردم ببینن دوباره کسانی که لباس و اونیفرم نظامی پوشیدن رسالت خودشون رو دارن ایفا میکنن و میدونن که دشمن ما فهمیدین؟ در واقع همه حرف اینه که نیروهای نظامی قراره بیان قدرت بگیرن، به ما کمک کنن، ما بیایم سر کار، و مردم از حالا ایشون داره تبلیغ میکنه که کسی که اونیفرم تنشه، یعنی نیروهای نظامی، سپاه و ارتش، باید مردم بفهمن اینا نیروهایی که باهاشونن و بهشون خدمت میکنن. چرا باید این کارو بکنن؟ مگه سال 57 نکردن؟ مگه گل نذاشتن تو تفنگ سربازای رژیم شاهنشاهیشون؟ بدون اینکه این سلسله مراتب رو داغون بکنن، بدون اینکه مردم بتونن مسلح بشن، از خودشون و خواسته هاشون دفاع بکنن، بتونن انتخاب بکنن کی کجا چه مسئولیتی رو به عهده میگیره. سپهبدقرنی شما اومد شد رئیس بخش نظامی شورای انقلاب خمینی، بعد به ما میگین 57، چقدر پررویین. میبینین رضا پهلوی مجدداً حفظ ساختارا رو میخواد، مجدداً با توجه به تجربه پدرش خوب میدونه که نیروهای نظامی چطور میتونن پشت دولت رو خالی بکنن، و البته ایشون باز مثل خمینی میخواد رو دوش همون نیروی انتظامی، روی دوش همون نیروی نظامی بیاد سر کار. در واقع حفظ همه سیستم. اسرائیل هم اینو میدونه. اسرائیل میدونه این تنهایی نمیتونه. اینو تیمش قدرت اداره هیچی رو ندارن، نیازمند یک نیروی سرکوب قوی هستن که بتونن مملکت رو کنترل بکنن، به قول خودشون در 100 روز اول. خب کسی رو دیدین تا حالا بعد 100 روز اول قدرت رو بده بره؟ بعد نیاز دارن که حکومت نظامی اعلام کنن، شرایط ویژه اعلام بکنن و به این نیروی نظامی نیاز دارن. بقیه‌شو بشنویم. توی اسلامیست بزرگترین دشمن مردم ایران همین رژیمه. خب اینو که میدونی. حالا شما میخواین با رژیمی که با مردم خودتون دشمنه ادامه حیات بدید، همه حرفش با نیروی نظامی. حیات نظام پایان بدید به سود و به نفع نه تنها مردم بلکه خودتون. خود شما بستگی داره به پیروزی. خیلی مهمه. فکر کردم ازش بپرسم شما که خلبان جتی، شما که انقدر میهن پرستی، شما که انقدر خاک ایران میکردی، شما که انقدر میگفتی تجاوز نظامی خط قرمزمه، یادتونه؟ میگفت تجاوز نظامی به خاک کشورم خط قرمزمه. شما که این حرفا رو میزدین شاهزاده، به هر شکل آموزش ارتشی هم دیدین، یه ارق ملی قوی هم دارین، این پرچم ایران هم همیشه رو سینه‌تونه، چه حسی دارین این صحنه ها رو میبینین؟ جواب داد تفاوت بین یک کشوری که ثبات داشت، امنیت داشت، روابط حسنه با همسایگانش داشت، کسی جرئت نمی‌کرد به ایران چپ چپ نگاه بکنه اون زمان. ببینید کار به کجا رسیده. اینا همش باعث و بانیش همین حکومتی است که الان 46 ساله در وهله اول کشورمون رو به اسارت گرفته. این جوابش منو یاد جواب هیچی خمینی انداخت وقتی سال 57 وارد شد به ایران و وقتی پاشو گذاشت تو خاک ایران ازش پرسیدن چه احساسی داری؟ گفت هیچی. بهش میگیم چه احساسی داری این فجایع رو میبینی؟ میگه این فرق یه کشوریه که فلان، دوباره داره تبلیغ پدرش رو میکنه واسه ما و قول میده که باز ما برمیگردیم به همون سالها. بعد نمیگه که با چقدر از کشورهای همسایه درگیری مرزی داشتن، بعد نمیگه که پدرش با کمک قدرت خارجی یعنی آمریکا اومده سر کار با کودتای نظامی. واردن اینا، اصلا به این سیستم واردن، اساسا خیلی واردن، یعنی مراحل رو که میشمارن چه خودش چه اعضای تیمش
به سیستم کودتای نظامی واردن، آوردن ارتشی و نظامیات تو کار، انجام یک کودتا به عنوان اینکه ما به مردم پیوستیم. مردم هم باید بیان تو خیابون. نقش مردم برای خیزش که میگه اینه، بیان و جشن بگیرن که وای این نظامیا به ما پیوستن. درک اینا از انقلاب، از خیزش، از قدرت مردم اینه استفاده از حضور مردم در خیابون ها. مردمی که حق دارن بخوان تمام کسایی که در این دستگاه نظامی در این سالها باعث سرکوب و کشتار این جامعه بودن و هر اعتراضی رو به خون کشیدن پاسخگو بشن. نه اینکه شما همین حالا یه جوری صحبت میکنید مثل که اینا زندانیای این رژیم بودن. از حالا همچین از یاران آینده و حالتون تعریف میکنی که کسی جرئت نداره بهشون بگه بالا چشتون ابروست. خجالت بکشید واقعا. اونایی که کشته شدن هم امثال سلامی و حاجی زاده و بقیه‌شون هم اگه زنده بودن شما پیامتون بهشون همین بود، برگه بیاین به ملت بپیوندید، یعنی به ما بپیوندید. داره همینطور به هدر میده یا خرج خودش میکنه، نه به نفع منافع ملی کشورمون، بلکه به قول معروف مصلحت نظام و بقای خودش. این بار یک فرصت طلایی است. فرصت طلایی من دهنش نمیفته. در حال فروپاشی است و این اطلاعات فرصت طلایی مردم تو ایران میفهمن. ما میرسه. مقامات امنیتیش فرصت طلایی است و این خبر داره از درون نظام به اینا میرسه. مقامات امنیتیش به اینا میگن که این یه فرصت طلاییه. معلومه اختلافات درون دستگاه حاکمیت رو میدونیم، درگیری های قدرت رو درون سپاه و ارتش میدونیم با هم دیگه و درونش. معلومه که بخشش از چنین کودتایی با چنین پشتیبانی از سوی دولت اسرائیل و چنین آلترناتیوی معلومه که فرصت طلاییه برای شماها. ولی فکر کنم که یکم اشتباه کردین تو تشخیص این فرصت طلایی، چون جاهایی مثل کردستان، جاهایی مثل بلوچستان و اساساً فاکتوری به اسم مردم ایران رو شما نادیده میگیرید و فکر میکنید مردم ایران همان شاید هزاران نفری هستن که با شما زنگ میزنن، من و تو یا باتون شاید حرف میزنن، درد دلی میکنن، یا اون کسایی که نمیدونن و ناگهانه دل بستن به این که این بیاد نجاتشون بده. مردم ایران خیلی بیشترن. مردم ایران 85 میلیون هستن که بسیاریشون میدونن که چی نمیخوان دیگه و این خیلی مهمه. قطعاً فقر، سیستم اومدن یه اولیگارشی خانوادگی و مالی رو دیگه نمیخوان. در دوران پدرتون دیدن، در دوران شما هم میدونند که غیر اون نخواهد بود. مقامات نظامیشون میبینن که نظام داره نفس‌های آخرش رو میکشه، پس دلیلی نیست که بخوان با این نظام بایستن، ولی اکنون فرصتی است که به شکل وضوح به خود مردم این رو انتقال میکنن که همه اون زمانی که فرا خواهد رسید که بتونن اون وقت اقدام بکنن، بدونن که این بار مانع اصلی یعنی نیروی سرکوب این دفعه با اونا خواهد بود، میاد که در خدمت ما سرکوب کنه. این علامت دادن به همیهنانمون یک مسئله بسیار حیاتی است در این لحظات بسیار حساسی که در پیش داریم. پرسیدم هزاران نفر با ما تماس میگیرن، میخوان بدونن چه بکنن. بالاخره شما از یه رهبر انقلاب میپرسید که قدم بعدی چیست؟ جواب رو با هم گوش بدیم. خوب میدانن و جهانیان مردم خودشون خوب میدونن که این جنگ مردمی ایران و کشور ایران نیست، این جنگ خامنه‌ای است و نظام. باز سوالو نفهمید. بهش گفتم مردم چه بکنن. دفعه قبل پرسیدم این ارتشیایی که میپیوندن چه بکنن، نفهمید. پرسیدم احساست چیه، نفهمید. الان پرسیدم بالاخره مردم میخوان بدونن چیکار کنن که مسیر همونی باشه که به نفعشون. این جوابش. مردم خودشون میدونن. خب شما اینجا چیکاره ای؟ خب بذار مردم خودشون کار خودشون کنن، اینقدر صحنه رسانه رو اشغال نکن. جنگم راه انداز برای قدرت. سر عناد داره.
مردم ایران در جستجوی صلح و امنیت و برقراری روابط اصلی هستن با همسایگانشون. مردم ایران مردمی نیستن که بخوان بر خلاف آنچه که این نظام تا به حال انجام داده مدام بخوان بحران و بی‌ثباتی رو در منطقه ایجاد بکنن. اصلا منافع ملی ما ایجاب میکنه که بتونیم بر اساس حکومت دلسوز و ملی که قبل از هر چیزی به منافع ملی کشور خودمون و مردم خودمون فکر میکنه، ولی در قالب اون هستش که با روابط اصلی با همسایگانمون میتونه یک وضعیتی رو در اون منطقه ایجاد بکنه که به هر حال فراتر از مسئله امنیت و ثبات، مسئله برگشتن به روند ترقی و پیشرفت و شکوفایی مجدد ایران و این تا زمانی موثر نخواهد بود که نظام همچنان برقرار هست. نظامی پروسه شکوفایی و ترقی ایران هم بعد از این نظام ایشون به عهده گرفتن. و چیزی که میگه، ببینید برای من مهمه که از لابلای بحثش بفهمیم در تمام این بحث، در تمام مصاحبه، طرف صحبتش نیروی نظامی انتظامی است. مردم قراره بعد از اینکه ایشون این تماس‌ها رو گرفت و دولت اسرائیل هم کار خودش رو کرد که گفته که رژیم چنج در دستور کارشه، جمهوری اسلامی هم مردم ازش متنفرن به درستی و ما 46 ساله که داریم تلاش میکنیم که این حکومت سرنگون بشه و اتفاقا نظراتی مثل ایشون و یارانشون تمام این سالها مانع جدی بودن، به ویژه در انقلاب ژینا. در انقلاب ژینا، در جنبش اخیر، یکی از موانع اصلی تفکر جریان پهلوی، شیوه برخوردشون به موضوع، درگیری و اختلافاتی که ایجاد کردن در بین اپوزیسیون و گفتمانی که راه انداختن علیه نسلی که چپ و انقلابی هست و همچنان داره در داخل ایران در سطوح مختلف مبارزه میکنه. اینا اومدن برای تخریب این جنبش. حالا تقاضا کردن که اسرائیل کمکشون کنه، بالاخره نتونستن بیان و قدرت رو بگیرن. اینا همونایی هستن که به سازمان‌های سیاسی به خاطر ترور شخصیت‌های دولتی تحت عنوان تروریست و خشونت طلب انگ می‌زدن، راجبشون می‌نوشتن. من نمی‌دونم مبارزه خشونت طلبی اینا چرا با موشک شد، با پهپاد شد. اینا قرار بود اساساً خیلی خشونت پرهیز قدرت رو تصرف کنن. چرا با جنگ دارن تصرف میکنن؟ چرا نمیشه به هیچ چیتون اعتماد کرد؟ چرا انقدر دروغ میگین؟ چرا وقتی که توی ایران هر عملیاتی علیه دستگاه سرکوب صورت میگرفت، حتی شما برای ترور قاضی صلواتی و همکارش هیچ علامتی از خودت نشون ندادی؟ یه موقع خدایی نکرده خشونت تبلیغ نشه، بعد الان فرصت طلایی است، تضعیف شده رژیم چون شما در طرح رژیم چنج اسرائیل جا دارین. پس از گذشت 46 سال هرگز به این اندازه شکننده و در حالت سقوط نبوده که الان هست. بنابراین میگم این یه فرصتی است، یک دریچه فرصتی است که بایستی منتهای بهره برداری رو ازش کرد. یک نقش بسیار کلیدی رو البته نیروهای نظامی ایفا خواهند کرد. البته کلیدی. مردم نیز خوب میدانند و من مردم خوب میدانند. از همین اکنون در همین وضعیت کنونی که صحبت می‌کنیم همین مجبور شدن شهر رو ترک بکنن. کسانی که در شمال کشور، کسانی که اونجا میان به منازلشون خودشون راه میدن، استقبال میکنن، دست هم دیگه رو میگیرن. ببینید چقدر اتحاد و همبستگی الان در ایران ایجاد شده. این مسئله گذراست، مسئله طویل المدت نیست. شنیدین؟ ایشون که یک کاری در این رابطه نکردن، نمیکنن. ببینید چند نفرشون چنین خدماتی رو حاضرن ارائه بدن. همه اون کسایی که این کاری کردن کسانی هستن مثل نماینده کانون معلمان،
مثل بسیاری فعالین کارگری و فعالین سندیکایی و فعالین زنان که نوشتن، کانال زدن و برای همیاری و همدلی در شهرها، برای در اختیار گذاشتن خونهشون اعلام آمادگی کردن. پدر و مادر کیان پیرفلک گرفته تا بسیاری از خانواده های دادخواه اومدن اعلام کردن در خونه های ما به روی شما بازه. این شما نبودین. شما سرنوشت این جنگ تا جایی براتون مهمه که بدونین لحظه رسیدن به قدرت براتون فرارسته. مهم نیست از چقدر کشته، از چقدر آواره. شما عین جمهوری اسلامی تنها به قدرت خودتون و نه به نیازهای مردم فکر میکنید. همه جملات شما اینو نشون میده. اصلا لازم نیست بعد از این کامنت بذارم روش. بایستی مطمئن بشیم که نهایتا این منجر میشه به شکست نظام. اکنون هستش که بایستی دست به اعتصابات بیشتر، سر کار نرفت، مسئله ترابری و به اصطلاح حمل و نقل کشور رو فلج کرد. مردم ایران که خودمون میدونید برقشون نمیرسه، گازشون نمیرسه، تلفنشون رو قطع کردن، چیزی نمونده که در دست مردم باشه. ولی ما میتونیم اجازه ندیم که نظام به این طریق بخواد به جنگ خود مردم بره. بلکه بزرگترین هراس رژیم از خود مردمه نهایتا. این خوب واضحه. بنابراین مردم کار خودشون رو خوب انجام دادن تا به حال. اینجاست که میگم این فرصت الان باید فراهم بشه برای اون خیزش نهایی. و از همه چیز از همکنون شروع میشه، نه تنها در ملحق شدن و به قول معروف بازار نظامی نظام به سمت مردم توسط کادرهای نظامی و انتظامی، ولی دیگر کارمندان دولت یا کسانی که در نهادهای مهم و حساس کار میکنن باید ضربه نهایی رو به نظام بزنیم. ضربه نهایی بزنیم. این نظام مجددا خواهیم تونست تمام اینا رو برقرار بکنیم. همه رو دوباره برقرار میکنیم. میگه به دستگاه اطلاعاتی و امنیتیش و همه اینا ضربه رو بزنیم، چون ما فردا برقراری نظام خودمون دوباره اینا رو از اول میسازیم. واقعا یک مصاحبه صادقانه. کامل بخوره. خیلی نزدیک شدیم به اون مرحله و مطمئنم که این فرصت رو مردم به موقعش خواهند دید که وقت اون خود مردم میفهمن کی وقت خیزش نهایی هر چیز زودتر بیفته. من منتظرم که اون خیزش نهایی صورت بگیره، بعد بیام بگم همان گونه که گفتم مردم به خیابان. اینا مردم سیزده بدن میخوان برن بیرون، اینا میگن برین بیرون. بیانیه میده میگه برین بیرون. عید میشه میگه عید رو با شکوه برگزار کنین، فراخوان میده. خب مردم همیشه این کارو در بدترین شرایط کردن. حالا هم منتظره که مردم، چون خودشون خوب میدونن و درست تشخیص داده، مردم خودشون خوب میدونن، شما خودتون خوب میدونین. و به قول دوستی که نوشته بود، ولی به عنوان حسن ختام این گفتگوی بسیار هیجان انگیز میگم که دوستی نوشته بود که فرض کنیم برنامه شما پیش رفت با اسرائیل، جمهوری اسلامی جنایتکار هم سرنگون شد و شما قدرت رو گرفتید. مطمئن باشید ما همچنان به مبارزه خودمون برای آزادی، دموکراسی و عدالت اجتماعی ادامه خواهیم داد. این برنامه رو با وجود اینکه هر کانالی رو نگاه میکردم، به اعلیحضرت هم گفتم هر کانال ایرانی رو که نگاه میکنیم شما و پیام هاتون و توییت هاتون و اینا پره. اما جالب واسه من اینجاست که هر کدوم از این تلویزیون ایرانی و رسانه‌های خارج از کشور منبع مالیشون یه جاست، اما همه دارن از شما پشتیبانی میکنن. مثلا یکیشون این ایران اینترنشنال میگن از عربستان میگیره، اون یکی بی بی سی که خودمون معروفش کردیم به آیت الله بی بی سی، اونم از شما دفاع میکنه که از دولت انگلیس میگیره. صدای آمریکا هم همینطور که از آمریکا میگیره. یادتونه میزدیم همه رو میگفتیم میرن با اینا کار میکنن و غیره. اما با این وجود شاهزاده شما همه این رسانه ها رو در اختیار دارین، همه این رسانه ها به شما خدمت میکنن و تصویری ارائه دادیم به مردم که گویا هیچ شخصیت دیگه‌ای جز شما در سپهر سیاسی ایران وجود نداره. داریم این تصویر رو به شدت جا میندازیم و این مصاحبه اختصاصی من و تو در خدمت همین موضوع بود، هرچند که شما حرف تازه‌ای برای گفتن نداشتید و هیچ وقت نتونستید
کمکی به پیشبرد این جنبش و جنبش‌های انقلابی پیش از اون بکنید. روز و شبتون خوش. مردم ایران در این مبارزهشون قطعاً به نیروی خودشون تکیه خواهند کرد و موفق خواهند شد. به امید اون روز.